سلام دوست عزیز. قسم که ویدیوی قبلی درباره پالس چین ما گپ زدیم با پالس اکس. سکریفایس فیز پالس چین شروع شده. هیچ فاینانشل ادوایز و چی نیست که شما خودتان اختیار دارین که یک اماونت خورد یا کلان نظر به مو اوضاع اقتصاد خودتان میتونید که شما کم یا زیاد سکریفایس کنین. فاینانشل ادوایز نیست. تا فی الحال هنوز وبسایت هایی که به رقم که ما در ویدیوی قبلی براتان چی کردم هنوز اکتیویت نشده یا اکتیو نشده. و دو وبسایت که ما گفته بودم هر دویش تا فعلا اکتیو نشده، ولی ریچارد هارت پری سکریفایس فیزه مثل که در پالس چین خودش به می شکل کده بودک. در آفیشل تویتر خود یک ادرس براتان چی کده که در ایتر در ایت چین است که والت ادرس، ولیش با آن اگه برین گفته که می سیم ادرس شما میتونین در USDC USDT دای BUSD میتونین ای 4 ارزه را میتونین که در ایت نتورک یا ایت چین پولیگون و BC سیم ادرس شما میتونین که استفاده کنین یا یوز کنین، یا میتونین که مقدار که شما میخواین سکریفایس کنین دی پروژکت میتونین دی نیمی ادرس روان کنین. کدام ارزه را میتونین 4 ارزه را که گفته براتان میتونین گیره. غیر از این میتونین شما هکس هم میتونین که شما سکریفایس کنین. هکس ارزی خود ریچارد هارت یک پروژکت دیگه است که شما میتونین او رو کنین، ولی ما میکنیم می چند استیبل کوین را که داده 4 استیبل کوین میریم چی رقم میتونیم که سکریفایس خدا انجام بدیم. از یه می آفیشل چیش است والت ادرس شست ایجا گفته ایت، ولی در پایان گفته که میتونین شما در بی سیم یوز کنین، در پولیگون هم میتونین که می سیم ادرس استفاده کنین. شما نمیتونین که سکریفایس فیز از اکسچنج یا سنترالایز اکسچنج از اکانت هایتان روان کنین و پارتیسیپیت کنین. اگر شما از او دی ادرس اگر روان هم کنین شما الیجیبل برای از او نمیشین. به خاطر از او شما باید از پرایوت والت داشته باشین یا در تراست والت از یا ایست که متاماسک. به خاطر از این توتوریال ما میریم متاماسک استفاده میکنیم. از اینجا کپی کردین. متوجه باشین که زیاد اسکمرها یا زیاد امی چیره مکمل کپی میکنن، فقط والت ادرس خود چینج میکنن در تویتر مندازن. ولی آفیشل تویتر خود ریچارد هارت است که 143.9k فالوورز داره و از این نمیشه چی میباشه، یعنی اسکم نیست. از اوجه کپی کردین در متاماسکتان میرین، فرق نمیکنه اگر در پی سی استین، در لپتاپ استین یا ایست که موبایل است که فرق نمیکنه. والت ادرس ما براتان در تلگرام هم پیست میکنه. میرین در والتتان USDC را ما از بایننس سمارت چین میخوام که روان کنم و سکریفایس کنم. شما میتونین که اگر مثلا 5 فرق نمیکنه، در برابر هر دلارتان 10,000 پالس اکس براتان میده که تا 10 جنوری در سیم یعنی در مهین قیمت است، هیچ فرق نمیکنه. شما وقت زیاد دارین تا که مثلا دیساید کنین، ولی بعد از او بر 47 روز که است هر روز 5% یا 5% قیمت از او بالاتر میده، یعنی در روزهای آخر هیچ اصلا دیگه لازم نیست، به خاطر که قیمت که میشه هیچ اصلا در روزهای آخر ضرور نیست که شما سکریفایس کنین. که امکان داره که وقتی که اکسچنج هیت میکنه، چون سکریفایس فیسش زیاد است برای هر کس زیاد داده، امکان داره که از او پرایز که شما در آخران میگیرین از او که پایانتر بره. خوبترش همیسته که در مشروع از امروز تا 10 جنوری یا تا 9 جنوری میتونین که شما در حین قیمت $1 10,000 پالس اکس براتان دراپ کنه. فاینانشل ادوایس نیست، پیسی خودتان است که مهم نیست که شما زیاد یعنی سکریفایس کنین. $5 $10 نظر به چیتان استوک، یعنی پیسی را که مثلا سرپلس یا اضافگی داره میتونن در سکریفایس
فیسزی یعنی سکریفایس کنین. سکریفایس معنایش است که یعنی قربانی دادن به انگلیسی است، ولی در اینجا معنایش است که شما اعتبار به می پروژکت به مقدر دارین که یعنی حتما داینده یک پروژکت خوب است مثل هکس وره و شما ازی چون ما میبینیم فاندامنتالز یاش هارد فورک ایتریوم است و بهتر از ایتریوم یعنی چیزایش یعنی خوبتر پیش میره و فاوندرش هم ریچارد هارت است که قبلا یعنی هکس هم به می شکل یعنی شروع کرد و کامیاب است. میریم به طرف پروسس. ما میخوایم USDC را چی کنم سکریفایس کنم. هم سر USDC هم سند آدرس که گرفتیم از موجه پیست میکنیم و ما در بایننس سمارت چین از خاطر که گاسش ارزان است یا در پالیگون میتونین شما کنین. در ایتریوم هیچ وقت نکنین به خاطر که گاس فیسش بسیار زیاد است، اصلا خوب نیست که چی میتونین که ما فکر کنین که ما از اینجا دا USDC را سکریفایز میکنم. میتونم که پسان بیایم باز دیگه سکریفایس کنم تا 10 روز به عین قیمت از فرق بر شما نمیکنه. میگه next confirm. ترانزکشن ما سکسس شد. ما سکریفایس کردم $10. معنایش است که وقتی که اگر برای ما ایردراپ میکنن برای ما 1 لک PulseX سکریفایس در برابر $10 ما 1 لک یا 100,000 دانه PulseX برای ما در وقت چی ایردراپ میکنه. ترانزکشن هم سکسس شد. فقط منتظر ازی می باشم که هر وقت که توکن PulseX لانچ شد دینمی والت ادرس که از میک سکریفایس کردیم دمی برای ما ایردراپ میکنن. خدا کنه که ویدیو خوش آمده باشه. پروسس بسیار آسان است. منتظر ویدیو بعدی باشه. تشکر از لایک، سابسکرایب و سپورتتان.